یه سخن خوب گفتن هم صدقه است، یه سنگ از قدر را دور کنی صدقه نافله است، یک مسلمی را دست گرفتن صدقه نافله است. خلاص صدقه نافله زیاد است، اما صدقه واجبه همین ها هستند. عشر زمین، خب حاصل زمین که گرفتی باید اول حق خدا جدا شود. به اصطلاح امروز من نلاگ خدا، چگونه که نلاگ زمین میتیده، نلاگ حکومت و اول نلاگ خدا را میتید. نلاگ خدا چی است؟ عشر است. امام اعظم رحمت الله علیه میگه که اگر خانم های شما، زن های شما، پیش حولی شما اگر یک وجب به یک وجب، زمین شما همه قبل زمین کاران داره، یک وجب بر یک وجب، اگر همینجا اسمه بکارن همین کمپیرکا، اسمه برای قاشکشی 10 بند اسمه شو، اگر همین کمپیر یک بند اسمه با چی؟ عشر زمین بتیم. حق خدا. پیامبر اسلام درود خداوند بر او باد می‌فرمایند حجامه شفای امتی من است. شما اگر از بیماری‌های فشار بلنده، استرخان دراز، رادیکولیت، پروستاتیت، گریژا، روماتیسم، بیماری‌های سیستم خونگرد، فشار خون، بیماری‌های دل، درد سینه، تنگی نفس، درد سر و درد چشم و یا اینکه خیرگی چشم و این چنین از وزن زیاد یا اینکه کم وزنی رنج میبرید، حتما در رقم‌های روی اکران بوده در تماس باشید. بختیار حجامه در خدمت شما است. سراغ ما شهر مسکو، ورخناپولیا، دام 48 در نزدیکی بازار صدوات. حتما در رقم های ما در تماس برایید. یا بچه چه بده اون گکترها و اون نمیدونم خوجگی دیخانی ها و اونها و درجه اعلا باید بده تا مالاتشان پاکیزه شود. مراد از دادن عشر و مراد از دادن زکات و صدقه های نافله و صدقه های واجبه پاکیزه کردنی، طاهر کردنی مال است. عن ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم بعث معاذا الى اليمن فقال. ابن عباس رضی الله عنه میگوید که رسول صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل را به سوی یمن فرستاد، والی یمنش کرد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل را والی یمن کرد، به سوی یمن فرستاد. فقال، پیش از آن که برود پیغمبر صلی الله علیه وسلم چند نصیحت کرد. امیر تعیینش کرد، والی یمن تعیینش کرد، امیر یمنش کرد. پیش از آن که برود کار شروع کنه نصیحتش کرد. فقال انک تأتي قوما أهل كتابي فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله فإنهم أتاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في يوم وليلة فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. رواه البخاري ومسلم. ابن عباس میگوید که رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ ابن جبل را به یمن فرستاد. پیش از آن که از محضر رسول الله برود به سوی یمن پیغمبر خدا فرمود همان شما به سوی طایفه و قبیله از اهل کتاب می روید. گفت ای معاذ ابن جبل من تو را شهر دوالی کرده روان کردم که امیر کردم که قوم این شهر همش مسیحی است، اهل کتابند. آنان را به سوی کلمه شهادت دعوت کن که لا اله الا الله محمد رسول الله. وقتی رفتی اولین کارت شروع کارت از همین باشد، دعوت شان کن، بگو که بگم لا اله الا الله محمد رسول الله. اونا یک عمر تا حاضر اونا عیسوی لا اله الا الله عیسی روح الله میگن. اونا را از این عقیده های پوچ و منسوخ شده شان بگردان به طرف خدای واحد و رسالت پیغمبر راهنما کن. به سوی کلمه شهادت یعنی چی؟ لا اله الا الله محمد دعوت نماید. اگر اطاعت کردن به آنها اعلام
خداوند بر شما در شب و روز 5 وقت چی؟ نماز را فرض کرده است. سراسیمندش یک دم باری وزبین اسلام در گردنشان نمان که اونا میترسن. ترسان چه کرد اونا؟ باری وزبین اسلام اونا را زور میبیاره. اول یک مدت از توحید با آنها معامله کن، طریق توحید اونا را به خدا آشنا کن، به خدای واحد، به خدای توانا، به خدای مقتدر آنها را آشنا کن. اگر گرمیدن قبول کردن، به نیکی پذیرفتن، گفتن لا اله الا الله محمد رسول الله، در دلشان، در گوششان پوست و رگ و بغم اونها که جا شد این کلمه، یعنی به خدا آشنایی پیدا کردن، تسلیم شدن، بعد دویم رکن ایمان در گردنشان بمان. بگو که ای مردم شما مسلمان شده؟ ها کلمه شهادت گفته؟ ها خدا را شناخته؟ لا اله الا الله، لا خالق الا الله، لا موجود الا الله، لا رازق الا الله. الله شناخته؟ بله شناخته. انا همون الله مهربان بر دوش شما در یک شبانه روز 5 وقت نماز فرض کرده گرد. ایشم قبول نکنه، شروع آسته آسته بگشانه. زیرا ما در قرآن عظیم شان میخوانیم که الله در قرآن میگه لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی. در اسلام اکراه نیست برادر، مجبور نمیتونیم یک کسی بیاریم مسلمانش کنیم، مجبور نمیشود. حالا یک بچه را میبینیم میره در روسیه زن میگیره، زن روس. شریعت محمد علیه السلام خصوصا مسئله های فقهی میگه صحیح است نکاح کتابیت. اگر یک بچه مسلمان بره و در روسیه زن روس بگیره، اگر روسی کتابی باشه نکاحش درسته، به شرط کتابی باشه. لیکن من خیال نمیکنم که دیگه روسی کتابی مانده باشه. روس‌هایی که باشن کتابی باشن، کتابیش میخونه که لا اله الا الله میگه، خدا را یگانه میدانه، عیسی را بچه خدا نمیدانه، عیسی را پیغمبر میدانه، انجیل کتاب خدا میدانه. انا میخونه اگر روس باشه همون دختر گرفته میشه. لیگ اگر یک روسی قطاری از زنی روسی قطاری باشه او را بیاره مجبور بکنه، ظلمش بکنه، بگه مسلمان شو، مطربه میگیرم، نمیشه. در اسلام اکراه نیست، برو اختیار خودش کتی گذاره. اگر با اختیار خودش ایمان آورد و مسلمان شد و قبول کرد، نکاح تو کتی او چی؟ جایز میشه. لیکن نکاح فقط جایز میشه، پس زندگی او شما فکرش کردن در کار است. اگر که عملی ایمان دیگه با عهده نگیرد چی؟ کارگو ایجام بیزه میشه، تیه دیوس میکند. همین مردی مسلمان دیوس میکند. چی خیل؟ حجاب فرض است. او یک سر لوچ عریان گشته است، پس فرض خدا پوشیدن اعضا است. با بگه که بپوش، او میگه نه نپوشم، میخوراش که منیوب بگرده. زنی تو باشه، تو مردی مسلمان باشی، زنی تو منیوب گر رانای پاش همه عریان در شهر روسیه بگر همه تماشاش بگه تو دیوس چی دیگه. بنابراین خوف است، خوف است که مردی مسلمان بختری مسلمان بگیرد، از این نسلها نگیرد. خدا در قرآن چی میگه؟ لا اکراه فی، شما مجبور نکنید مردم، فقط دعوت بکنه. اگر دعوت تا نپذیرفتن، سخن شما دلنشین شد و نپذیرفتن، خودشان گرویدن شریعت باشه بیارن ما قرارش بکنیم. لیکن اگر که